کاریکاتور در ایران از دو جا آمده، از ترکیه آمده و از فرانسه. یعنی وقتی مجلات تو ایران باز میشه، مجلات خارجی به ایران میاد که اکثرش مجلات فرانسوی و کاریکاتورهای اونها رو اینجا توی مجلات اینجا چاپ میکنن که یه اسمایی هم داشته به نام شوخی، خنده، زنگ تفریح، همچین چیزایی. کاریکاتور سیاسی که تند بود و علیه در واقع حاکمیت‌های اون موقع بوده، از زمان مشروطه میاد و مجلاتی نظیر مولا نصرالدین که از قفقاز و اینجاها میاد که البته اون سردبیرش ایرانی بوده و توی دوره‌های مولا نصرالدین شما میتونید اونها رو تعقیب کنید. و کاریکاتوری که در ایران باب میشه اون کاریکاتوری که جنبه فرنگی نداره. مجله مولا نصرالدین باعث میشه که کاریکاتوریست های ایرانی اون سبک بکشن که البته دو تا از این کاریکاتوریست ها که واقعا هم عالی بودن، روتر و شیلینگ، اینا آلمانی بودن ولی سالها چون در قفقاز و تبریز و اینا زندگی کرده بودن، کاراکترهای ایرانی رو خیلی خوب میکشیدن. یعنی عین خودشون انگار که ایرانی اونا رو کشیده و فضا رو. بنابراین موضوعات سیاسی یکی از علتهای کاریکاتور در ایران هست، چون انتقادهای تند تیزی هست، در بعضی از موارد خیلی بی‌پرده است. بعدها مثلا در توفیق و اینا سعی میشه سمبولیک بشه. این دو پهلوگویی از همون زمان روزنامه‌های توفیق و چلنگر و ناهید و روزنامه‌هایی بوده آقای پرویز خطیبی مثل که داشته و خیلی از این نشریات فکاهی انواع اقسام چاپ می‌شده. کار من چون همیشه دوست داشتم کارم بین‌المللی باشه، سعی میکردم کاریکاتورامو طوری بکشم که مثل خارجی ها بکشم و همین امر هم باعث شده بود که یه مقداری کار من با دیگران فرق داشته باشه و این فرق رو امروز هم میبینید. من سعی کردم این آدمی که میکشم در دنیا سمبل یک انسان باشه، یعنی انسانی باشه که همه جاش شناخته باشه و ویژگی‌های جغرافیایی از نظر پوشش نداشته باشه. مثلا فرض کنید عمو نوروز رو در ایران میشناسن ولی در خارج نمیشناسن، ولی بابا نوئل رو همه جا میشناسن. یکی از دلایلش اینه که خب به هر حال زبون انگلیسی، زبان فرانسه یه زبان بین‌المللیه، زبان ما زبان فارسیه و ادبیات ما به اونجا نمیره، یا اگر میره و ترجمه میشه بسیار کم. ما ادبیات بسیار غنی داریم که از نظر خارجی ها بیگانه است، ولی هنرهای تصویری ما چون تصویره اونجا بیشتر دیده شده، دیده میشه. مثلا مینیاتور ما اونجا میشناسن. چرا؟ برای اینکه لازم نیست زیرشو بخونن. و همین دلیل من تصویری فکر میکنم، تصویری کار میکنم. در واقع حرف هامو بدون کلام میزنم. متاسفانه وضعیت کاریکاتور در ایران اصلا خوب نیست. با اینکه ما کاریکاتوریست های بسیار خوبی داریم، جوانای با استعدادی داریم، به علت اینکه مطبوعات حالا یا استقبال نمی‌کنن از کاریکاتوریست ها به دلایل سیاسی،
به خاطر همین مدیران جراید سردبیران میترسن از کاریکاتور استفاده کنن. یعنی در واقع مطبوعات امروز ما اون کاریکاتور صفحه اول که بهش کاریکاتور ادیتوریال میگن و همه دنیا در واقع دارن، حتی این کشورهای عربی و ترکیه و اینا صفحه اولی کاریکاتوری دارن که موضوع روز و در واقع کاریکاتوریست ژورنالیسم ما فعلا نداریم، یا اگر داشته باشیم چیزهای دیگه میکشن که اصلا به اونها مربوط نمیشه، چون به هر حال یا خودسانسوری میکنن یا مدیر یا سردبیر روزنامه نمیذاره چاپ شه. بعدم اینقدر حقوقا ناچیزه که مثلا برای یه صفحه کاریکاتوری که در واقع تو همون همشهری داستان چاپ میشه 50,000 تومان بیشتر داده نمیشه. وضعیت کاریکاتور معاصر ما چه جایگاهی تو دنیا داره؟ در دنیا به خاطر این بینال هایی که در تهران گذاشتن که چند ساله و جوایز خوبی که گذاشتن، آلبوم های خوبی که چاپ کردن، خانه کاریکاتور، به هر حال از این راه رسید به دست کسانی که تو این مسابقه ها شرکت میکنن و اونا دیدن که خب ایران اون چیزی نیست که فکر میکردن، یه کاریکاتوریست هایی هم داره. ولی خود من یه زمانی توی خانه طنز بلغارستان گابروو که اونجا طرحهای فدریکو فلینی و حتی چارلی چاپلین هست و کارهای من هست و خیلی از هنرمندان بزرگ دیگه دنیا، اونجا من یه دفعه یه نمایشگاهی گذاشتم. بعد در عینی که خب کارم برنده شده بود نمایشگاهم داشتم اونجا. بعد اینا توریستا رو می‌آوردن با اتوبوس و این نمایشگاه رو نشون میدادن. یعنی که یکی از گشتایی که برای توریستا گذاشته بودن این موزه بود که کاریکاتورها رو نشون بدن، حالا همون مجموعه‌شون و هم کارهای منو. بعد یا چند نفر اومدن به من گفتن که ما اصلا حتی تصور اینو نمی کردیم که ایران کاریکاتوریست داشته باشه. بعد اون موقع بود که من تو اون مجله نیبلشپالتر سوئیسی کار میکردم و کارهای خیلی دقیق و زیبا و رنگی و اینا و خیلی منو میشناختن. یعنی در واقع یکی از کسانی که کاریکاتور ایرانو شناسون به دنیا من بودم. یعنی با این سبک و روال فعلیش که الان ادامه داره خودم هم انجامش میدم، قبل از اینکه اصلا این بینالا به وجود بیاد و مقصودم در ایرانه، من چندین و چند نمایشگاه بزرگ جوایز بزرگ برده بودم و خیلی خب به هر حال اونجا می نوشتن از ایران، از کشور ایران. بعد می فهمیدن که بله ایران یک کاریکاتوریست هم داره و الانم خیلی خوب منو میشناسن و فقط منحصر به این کشورهای بزرگ نمیشه. مثلا برام از کوبا نامه میاد یا از مالزی یا از چین و هند و انواع اقسام از اینجور کشورها که برای خودم هم البته خیلی جالب توجهه. آموزش کاریکاتور در دانشگاه نداریم. بعضیا کلاس باز کردن، بعضیا در خانه کاریکاتور در واقع کاریکاتور رو درس میدن، ولی این به نظر من این کار یاد دادنی نیست. مثل این میمونه که به یه نفر بگیم ما به شما شاعری درس میدیم یا به شما آهنگسازی درس میدیم. شما میتونی مثلا نوتو بدی به یه آهنگساز ولی هیچ وقت نمیتونی اونو آهنگساز کنی یا بتونی مثلا شاعر بکنی. اینا یه استعدادهای طبیعیه که تو خود آدم ها هست و اون چیزایی که یاد میدن چیزایی هست که تو هر کتابخونه به هر حال هستش، آموزش کاریکاتور. ولی اون کسی که بیاد به شما ایده یاد بده اون در واقع نیستش، چون اون ایده شوخی نیست. در وهله اول کاریکاتور یک هنر اعتراضی معترضه. بعد در موقع دیگه یک چیز اجتماعیه، یعنی که
ایرادها، اشکالها که خیلی ها در واقع نمیبینن، کاریکاتوریست انگشت میذاره رو اونا، مردم آگاه میکنه. کاریکاتوریست به عبارتی یک روانشناس جامعه است که روانکاوی میکنه، اون مشکلات مردم اونا رو در واقع باز میکنه و برای مسئولان و مردم در واقع یک زنگ خطریه. کاریکاتورها مثل یک دکتر میمونن که در واقع یه نسخه میپیچن، خودشون داروشو ندارن ولی میگن که شما مثلا مشکلتون اینه. منتها خب به یک نحوه طنزآمیزی، شما اگه به یه نفر بیمار بگی که شما الان دارین میمیری خیلی بده دیگه، بعد میگه مثلا مراقب خودت باشین، دوا رو بخورون، دوا رو بخور تا حالت خوب شه. بنابراین سعی میکنه کاریکاتوریست یه جوری حرفاشو بزنه که در واقع اون درد و اون ناراحتی حس نشه. یعنی این زهریه که با یک حبه قند همراه هست.